سلام به همراهان همیشگی کانال نیمکت. توی این ویدیو میخوایم کتاب مادام بواری رو بهتون معرفی بکنیم. لینک فایل صوتی این کتاب توی قسمت توضیحات قرار داده شده. امیدوارم دانلود کنید، گوش بدید و لذت ببرید. این کتاب نوشته نویسنده معروف فرانسوی گوستاو فلوبرته که پس از جنجال خیلی زیادی توی سال 1857 چاپ میشه. داستان توی شمال فرانسه اتفاق میفته. بواری نوجوان خجالتیه که همکلاسیاشون رو توی مدرسه مسخره میکنن و در نهایت در قسمت خدمات بهداشت عمومی مشغول به کار میشه. اون با یک بیوه ثروتمند به نام هلویز دوبوک که مادرش براش انتخاب کرده ازدواج میکنه. روزی چارلز بواری برای شکسته بندی پای یک مزرعه داری به مزرعه اونا میره و دختر اون مزرعه دار به نام اما روال رو ملاقات میکنه. چارلز جذب اما میشه و به اون علاقه‌مند میشه و به همین دلیل به بهونه‌های مختلف به ملاقات مریضش میرفته. هلویز همسر چارلز متوجه این علاقه میشه و رفتن چارلز به اون مزرعه رو ممنوع میکنه. با مرگ هلویز به صورت ناگهانی چارلز از اما خواستگاری میکنه و اونا با هم ازدواج میکنن. اما و چارلز به شهر مهاجرت میکنن و از این به بعد داستان تمرکز به اما منتقل میشه. اما زندگی زناشویی رو بسیار کسل کننده میبینه و چارلز همه تلاشش رو میکنه که زندگیشون رو شاد بکنه و کسالت بار بودن زندگیشون کم بکنه. اونها صاحب دختری به نام برت میشن، اما شادابی به اما بر نمیگرده و تو همین زمان اما شیفته مردی به نام لئون دوپویس میشه. اما لئون برای ادامه تحصیل به پاریس میره و اما تنها میشه و احساس افسردگی میکنه. اما که از لئون ناامید شده گول مردی به نام رودولف بولانگر رو میخوره. اونها 4 سال با هم رابطه مخفیانه داشتن تا زمانی که اما به رودولف پیشنهاد میده که با هم فرار بکنن، اما رودولف قبول نمیکنه و به این رابطه خاتمه میده. اما به شدت بیمار میشه و به دین رو میاره. بعد از اینکه کمی بهبود پیدا میکنه چارلز بهش پیشنهاد میده که با هم به اپرا برن. اما اونجا لئون رو میبینه و رابطه اونها آغاز میشه و بعد از کشمکشی که بین اون و لئون هستش کتاب با خودکشی اما به پایان میرسه. این کتاب چند تا شخصیت مهم داره که اولیش اماه. اما دیدگاهی بسیار رمانتیک به دنیا داره و دختری روستاییه که علاقه‌مند به زندگی شهری در سطح بالاست. اون 2 تا زندگی متفاوت داره، یکی توی ذهنش و دیگری توی واقعیت که تعارض این 2 تا سبب مشکلاتی براش شده. دومین شخصیت مهم این کتاب چارلز بواری شوهر اما هستش. مردی ساده، معمولی و روستایی. اون در خانه بهداشت کار میکنه و با بیماراش رفتار خوبی داره و صمیمیه. اون عاشق همسرشه و با وجود شواهدی که دال بر خیانتش میبینه همچنان رو میپرسته. به نوعی چارلز مظهر آدمیه که نمیتونه واقعیت اطرافش رو بپذیره. داستان رمان در بین سالهای 1827 تا 1846 همزمان با سلطنت لویی فیلیپ اول اتفاق میفته و شرح جزئیات آداب و رسوم مردم روستایی و طبقه متوسط و نوظهور رو بیان میکنه. این کتاب در واقع آغاز جنبش رئالیسم ادبی هستش که توش نویسنده به بررسی واقعیات همونطوری که هستن میپردازه و توش هیچ اثری از اغراق دیده نمیشه. نویسنده داستان این کتاب رو از زندگی یکی از همکلاسی‌های مدرسه‌اش که دکتر شد اقتباس کرده. توی این کتاب اما نماد طبقه بورژواه که به نمادی از افراد سطحی نگر، جاه طلب، عشق به مادیات و حرص و آز تبدیل شده. و در مقابل چارلز نماد طبقه متوسطه که در زمان سلطنت لویی فیلیپ رشد کرد و در مقایسه با طبقه کارگر و اشراف قد علم کرد. این کتاب برای زمان طولانی جزو یکی از بهترین رمان‌ها بوده و تحسین نویسنده‌های بزرگی چون هنری جیمز، ولادیمیر ناباکوف، میلان کندرا و جورجیو دوکتیکو رو برانگیخت. از این کتاب 11 فیلم از سال 1932 تا سال 2014 ساخته شد که یکی از کتاب‌هایی که بیشترین اقتباس رو به خودش اختصاص داده. بریم یه مقدار در مورد نویسنده این کتاب توضیح بدیم، اما قبلش این ویدیو رو لایک کنید و ما رو سابسکرایب کنید.
گوستاو فلوبر در سال 1821 تو فرانسه متولد شد. او نویسندگی را از 8 سالگی آغاز در پاریس به تحصیل حقوق پرداخت و با ویکتور هوگو آشنا شد. از سال 1846 تا 1854 او با شاعر لوئیس کوله ارتباط داشت. فلوبر هرگز ازدواج نکرد و هرگز بچه دار نشد. او معتقد بود که رسوایی هستی رو به کسی منتقل نمی‌کنه. اون سفرهای طولانی به خاورمیانه داشت و اونجا با روسپی‌های زیادی چه زن چه مرد ارتباط داشت و در نهایت تو بیروت به بیماری سفلیس مبتلا شد. توی دهه 1870 خونه اون در پاریس توسط سربازای پروس اشغال شد و دهه سختی رو گذرون. فلوبر همیشه از بیماری‌های مقاربتی و جنسی رنج می‌برد و در نهایت در سال 1880 در سن 58 سالگی بر اثر خونریزی مغزی درگذشت. مادام بواری یکی از کتابای معروف فلوبر بود که توی سال 1856 توی مجله فرانسوی چاپ شد. دولت علیه ناشر و نویسنده شکایت کرد و اونها رو متهم کرد که فساد و بی اخلاقی رو توی جامعه ترویج میدن، اما نویسنده و ناشر هر دو تبرئه شدن و در نهایت کتاب به چاپ رسید و بسیار مورد استقبال قرار گرفت. کتاب‌های فلوبر شامل طاعون در فلورانس، رویای جهنم، خاطرات یک دیوانه، مادام بواری، سالامبو، آموزش عاطفی نامزد، وسوسه سنت آنتونی، 3 داستان، قلعه قلب‌ها و چند کتاب دیگه هستش. شما میتونید لینک فایل صوتی کتاب مادام بواری رو توی قسمت توضیحات مشاهده و دانلود بکنید. امیدوارم گوش بدید و لذت ببرید. تا ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.